برایت قصه ها دارم ز غزنی، بسی ناگفته ها دارم ز غزنی. هوای دلپسندش خیلی زیباست، درخت های بلندش خیلی زیباست. بنازم چشمسار و جویبارش، بنازم فصل باران و بهارش. ناهرش چون بهشت جاودان است، هزاران بلبلان اندر فغان است. جاغوری سرسبز و قشنگش، بود زیبا تمام کوه و سنگش. مناظر طبیعی دارم مالستان، هوای آفتابی دارم مالستان. به قره‌باغش سفر داری نداری، ز دلبرش خبر داری نداری. اگر از دشت زیبایش بگویم، ز اوصاف دل آرایش بگویم. جهیل آب بندان دار غزنی، فضای بگویم. جهیل آب بندان دار غزنی، فضای خوش و خندان دار غزنی. گر ز تاریخ نام دارش بپرسی، چه تاریخ درخشان دار غزنی. چندین لیسه های نامی دارد، هزاران فارغان دار غزنی. معصومه زاده این مرز و بوم است، همیشه افتخار دارد به غزنی. یک دونه تشکر از این شعر بسیار زیبا و مقبول که توسط خواهر گرامی ما به نام معصومه علاءالدینی سروده شده و در زیر کامنت ها فرستاده شده بود. خواستم برای شما بخوانم. امیدوار هستم که مورد پسند شما واقع بشه. روز خوب و خوشی داشته